بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و صلاة و سلام علی رسول الله و علی آله و اصحابه اجمعین و من تبعهم بإحسان الی یوم الدین. دوستان عزیز، بینندگان گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ما در رابطه با قرآن و جهان صحبت میکنیم. دوستان، هدف ما از این برنامه ها و این موضوعات است دوستا که ما مسلمانان به شکل خاص و انسان ها به شکل عام حقیقت قرآن را درک بکنیم که این قرآن کریم به خاطر چی نازل شده است، مسائل قرآن چی هست، قرآن از ما چی میخواهد، خداوند برای ما در قرآن چی نازل فرموده است. این اصلی مطلب ما از موضوع قرآن و جهان هست. یکی از مسائل مهم قرآن کریم مسائل عقلی هست که زیادتر خداوند عقل انسان مخاطب قرار می دهد در بسیاری مسائل، خصوصا در مسائل کونی، در مسائل جهان. این جهان پهناوری که ما می بینیم، زمین است، آسمان هست و کائنات و مخلوقاتی که در بین زمین و آسمان هست، همین ساحه محدود به ما انسان ها مربوط است. آسمان، از آسمان پایین و زمین که ما بالای زمین زندگی میکنیم و کائناتی که بین زمین و آسمان هست. این ساحه چی؟ ساحه فکر و اندیشیدن و دید ما انسان هست که ما باید در همین ساحه فکر بکنیم، باندیشیم، تحقیق بکنیم. اگر یک کس بگوید که ما تحقیق میکنیم که از آسمان فراتر چی هست، چند آسمان است و آسمان ها به چه شکل است، چه شکل دارد، چه رنگ دارد، کدام مخلوقات است در او، به ما مکلف نیست. تنها ساحه که خداوند برای ما محدود کرده است، در قرآن کریم زیادتر موضوع سماع یاد می شود. ولقد زینا السماء الدنیا بمصابیح. سماع الدنیا، سماع الدنیا چی مانا؟ یعنی آسمان دنیا. آسمان دنیا چیست؟ همون آسمان نیلی است که ما میبینیم. این آخرین ساحه تفکر انسان ها هست که ما باید در آسمان دنیا فکر بکنیم که خداوند ایره به چه شکل زیبا آفریده هست. از آسمان پایین چیست؟ ستاره ها هست، سیاره ها هست، کهکشان ها هست، مجرات هست، دیگر مخلوقات است که بعضیش ما میبینیم، بعضیش نمیبینیم. آفتاب است و مهتاب است. این چیز همون کائنات است که در بین زمین و آسمان قرار دارد. دیگر چیزی که با ما مربوط میشه دوستان، موضوع زمین هست. بالای زمین ما انسان ها زندگی میکنیم. در زمین چه میبینیم؟ در زمین ما کوههای بلند با قله های خیلی بلندش، درختها، جنگلها، دریاها و دیگر مخلوقات خرد و بزرگ، حشرات است و نباتات است و حیوانات است و پرنده ها است. این کلش همو مخلوقات خداوند است که بالای زمین زندگی میکند. این ساحه است که خداوند متعال از ما خواسته است که دی فکر بکنیم. ببین در سوره، در جزء اخیر قرآن کریم، در سوره غاشیه، در سوره غاشیه خداوند متعال چی میفرماید؟ ببینید سوره غاشیه آیه 17. سوره غاشیه آیه 17 خداوند متعال چی میفرماید؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. این 4 آیت، آیه 17، 18، 19، 20. این 4 آیت در رابطه با چی بحث میکند؟ در رابطه با عقل، فکر، اندیشیدن، تفکر، تدبر در همین مخلوقات. ببینید یکی از مطالب قرآن است که ای انسان
از عقلت کار بگی. ای انسان از عقلت استفاده کو در شناسایی مخلوقات خداوند. در چی؟ در شناسایی مخلوقات خداوند. مثلا در آیه 17 خداوند چی میفرماید؟ افلا ینظرون الی الابل کیف خلقت. چرا اونها نمیبینن؟ ینظرون از نظره گرفته شده است. نظره ینظرو، ینظرو، ینظران، ینظرون. ینظرون جمع فعل جمع مضارع است. خداوند متعال چی میگه؟ افلا ینظرون، چرا اونها نمیبینن؟ ینظرون اینجا دو مطلب داره دوستا. یکیش نظر بصری هست، با چشمانشان چرا نمیبیند. دیگیش نظر عقل و فکر و اندیشه است. بعد از اینکه توی چیز دیدی، حال فکر کو، عمیق فکر کو که خداوند به چه شکل زیبایی آفریده است، به چه متانت و قوت آفریده است. این چیز این اندیشیدن تفکری هست. به اساس عقل و فکرتان باندیشن. افلا ینظرون الی الابل کیف خلقت. ای انسان ها، شما به شتر نمیبینید که در زبان عربی به نام سفینه الصحرا یاد میکنند، یعنی کشتی های صحراوی. یعنی خداوند این شتر به چه زیبایی و به چه مواصفات بزرگ آفریده است که یکی از وسایل ترانسپورتی در جزیره عرب بود. یعنی حتی در زمان فعلی هم عرب ها زیادتر تعاملشون با شترها هست، چرا که شترها زیادتر در همین دشت و بیابان زندگی میکنن و سفرها در همین دشت های ریگی یا ریگستانی است که از یک جای به دیگر جای حرکت میکنن. این شتر که امروز تحقیق کردن علما در رابطه به که شتر سرش کوچک هست، چشمایش بسیار کوچک است و حتی مژگان‌های همین شتر یا پلک‌هایش و آبرویش به چه شکل است که حتی خداوند به شکل آفریده است که ریگ وقتی که باد میوزد ریگ‌ها به هوا میپرد. خداوند همین چشم شتر به شکل آفریده است که ریگ توسط همین پلک‌ها یا آبرویش یا همون تارهای یا موهایی که خداوند در چهاربر چشمش آفریده است نمیگذارد که داخل چشم شود. اگر شود خوب کور می شود، راه را نمی بیند. شتر هست. شکمش چرا بزرگ است، پاهاش چرا طولانی هست، هیچ همش یک حکمت خداوند است. سنان دارد شتر. لذا خداوند متعال نگفت که افلا ینظرون الی البقر، افلا ینظرون الی الغنم، افلا ینظرون الی الفیل، افلا ینظرون مثلا دیگه مخلوقات خداوند نگفت، گفت افلا الی الابل. چرا ابل خداوند مختص کرد؟ به خاطر از اینکه تعامل انسان ها حتی در عصر نبوت در جزیره عرب زیادتر با چی بود؟ با شترها بود. با شتر شب و روز اونها چی میکردن؟ نشست و برخاست میکردن توسط شترها. وسایل خود را حمل و نقل میکردن توسط شترها. سفر میکردن، بالای شترها سوار میشدن. از شیر شترها استفاده میکردن، از گوشت شترها استفاده میکردن. مثلا در جزیره عرب گاو زیاد نبود، گوسفند زیاد نبود، دیگر حیوانات نبود، لذا خداوند شتر را گفت. به خاطر از اینکه پیامبر علیه السلام نبی عربی هست، یعنی در قوم قریش در مکه تولد شد، زبانش زبان عربی بود و اهل مکه عرب بودن و اونها تعاملشون چی بود؟ با شترها بود. دوم خداوند تعالی چه فرمود؟ کیف خلقت، به آفرینش شتر بنگرید. اینجا چیست؟ افلا ینظرون الا بالکیف. موضوع عقل شد که ای انسان ها از عقلتان استفاده کنین، عقلتان را به کار بردین، فکر کنین، تدبر کنین در جهان، در مخلوقات خداوند، در کائنات خداوند. دوم و الی السماء کیف رفعت، به آسمان بنگرین، ببینین که چنا خداوند او را بلند ساخته. رفعت
سقفا محفوظا در دیگه آیت آمده و در آیه دیگه هم است که بغیر عمد ترونها، خدا آسمان ها رو بدون ستون ها آفریده است. وقتی که ما یک خانه را، یک اتاق درست میکنیم، برایش ستون های را میگذاریم که یمین سقف خانه فرو نآید، سقوط نکند. همون ستون های قوی و مستحکمی است که سقف خانه یا بام خانه را چی کرده است؟ محکم گرفته است. خداوند متعال میگفت که میگوید آسمان چیز سقفا محفوظا. باز آیه دیگه میگوید که بغیر عمد ترونها، این آسمان خداوند بدون ستون ها آفریده است. ترون میبینید کدام هیچ ستونی نیست که آسمان گرفته باشد. به امر خداوند، به حکمت خداوند، به قدرت خداوند آسمان به همین زیبایی آفریده شده است. لذا خداوند چی میفرماید؟ و الی السماء کیف رفعت، چطور بلند شده است. سوم و الی الجبال کیف نصبت، ای انسان ها به کوه ها بنگرین، کیف نصبت، چطور در زمین فرو رفته، نصب شده است. نصب چی مانا؟ نصب یعنی در زمین فرو رفته است. امروز علم ثابت کرده است که کوه ها ریشه دارد، همانند میخ که در یک چوب کوبیده می شود تا در اونجا محکم شود، چوب های دیگری یا یک چیزی بالایش بسته شود. میگه کوه ها هم به همین شکل است که ریشه دارد در زمین. کیف نصبت. حتی در آیه دیگری آمده است که وجعلنا الجبال اوتادا، وجعلنا الجبال اوتادا. این در سوره چیز فکر میکن؟ در سوره نبأ است. در سوره نبأ خداوند متعال چی میفرماید؟ فکر میکن در سوره نبأ است که اوتادا یعنی موضوع اوتادا. بله، سوره نبأ آیه 7. مثلا خداوند متعال میفرماید که الم نجعل الارض مهادا والجبال اوتادا. آیا ما زمین را مهادا، مهاد یعنی هموار که انسان ها بالای زندگی کنه، والجبال اوتادا، و کوه ها را همانند اوتاد جمع وتد هست. وتد همون چوبی را میگویند که در قدیم زمان وقتی که همین اعراب یا بادنشین ها یا شبان ها چی میکردن؟ در خیمه های خود را نصب میکردن، بسته میکردن، در دو طرف خیمه ها چوب به زمین میکوبیدن، با توسط از می چوب اما رسمان های خیمه را بسته میکردن تا خیمه استاد شود و محکم باشد که به وزیدن بادها سقوط نکند یا نپرد به هوا. همین چوب هایی که خیمه را محکم میگیرد این در زبان عربی وتد میگوید. خداوند متعال کوه ها را تشبیه کرده است. وجعلنا والجبال اوتادا، ما کوه ها را اوتادا یعنی جمع وتد است، همانند همون میخ های چوبی و را در زمین کوبیدیم که زمین محکم بگیرد. حتی علما ثابت کردن میگوید که اول زمین چی بود؟ قرآن کریم هم به اشاره کرده است که زمین وقتی که در ابتداءً قبل از اینکه خداوند کوه ها را پیدا کند، بیافریند، زمین لرزه‌ای داشت، می لرزید. خداوند میگه کوه ها را آفرید و زمین استاد کرد والاش. یک چیزی که لرزش داشته باشد یا لغزش داشته باشد، همانند زلزله که میشود یک چیزی شور میخورد، حرکت میکند. به همین قسم زمین حرکت داشت. خداوند کوه ها را آورد، همانند میخ بالای زمین کوبید و زمین استاد شد. به خاطر چی؟ به خاطر از اینکه انسان ها زندگی آرامی را بالای زمین بکنند. این آیه چی بود؟ آیه 19 بود. و در آیه 20 خداوند چی میفرماید؟ و الی الارض کیف سطحت. شما به زمین ببینید کیف سطحت. سطحت هموار شده، سطح. یک چیز عمودی می باشد، یک چیز مثلا افقی می باشد، یک چیز. سطح چی میگوید؟ هموار، مسطح ما میگوییم. یک چیزی که هموار باشد. این هموار چی میگه؟ سطح میگوید. خداوند زمین را سطح آفریده است، هموار آفریده است تا انسان ها و دیگر مخلوقات بالای زمین
زندگی آرامی داشته باشند، زندگی نرمال داشته باشند، با آسانی حرکت بکنن، با آسانی در زمین کار و شغل بکنن، در زمین بالای زمین بخوابند، بالای زمین خانه درست کنن، بلند منزل ها درست کنن و دیگر چیزها. این چیز این هموار بودن زمین است. خدا چی فرمود که افلا ینظرون. پس نتیجه آیه چی شد؟ افلا ینظرون الی الابل کیف خلقت، باز افلا ینظرون الی السماء کیف رفعت، افلا ینظرون الی الجبال کیف نصبت، افلا ینظرون الی الارض کیف سطحت. اینجا افلا ینظرون با هر آیت ذکر می شود. این در قرآن و تنها در آیه 17 ذکر شده است، اما معنایش چیست؟ عطف است. و الی السماء و الی الجبال و الی الارض. ای و عاطف است بالای چی؟ بالای افلا ینظرون الی الابل، بالای ابل. خدا گفت که در مورد شتر چرا فکر نمیکنه که چه نوع آفریده شده است؟ در مورد آسمان چطور بلند شده است؟ در مورد کوه که چطور بالای زمین کوبیده شده است؟ در مورد زمین که هموار شده است. در این 4 آیت خداوند متعال از ما چی خواست؟ در این 4 آیت خداوند از ما خواست که ای انسان ها از عقلتان کار بگیرین. عقلی که بهترین نعمت است، عقلی که توسط عقل شما خیر و شر میشناسین. پس در قرآن کریم زمانی که موضوع عقل یاد می شود به این معنی است که همین عقل شماست که توسط عقلتان خدا را میشناسین. در همین آیه که خدمت شما تلاوت کردم، افلا ینظرون الی الابل الی السماء الی الجبال الی الارض، همین 4 مخلوق خدا یاد کرد که به شترها، به آسمان، به کوهها، به زمین فکر کنید. این فکر چیه؟ هدفش چیست؟ یعنی یک فکر بیهوده نیست. به این معنی است که شما بعد از اینکه تفکر کردین، تدبر کردین، باید بدانید که خالق این مخلوقات خداوند است. وقتی خالق این مخلوقات خداوند باشد، همون ذات یکتا باید پرستش شود، عبادت شود، بندگی از او خداوند شود و شرک با او دوری اختیار شود. با خدا هیچ چیز باید ما شریک نسازیم. پس این هدف چیست؟ هدف قرآن کریم است در مورد جهان و در مورد همین مخلوقاتی که در 4 بر ما هست و قرآن ما را مخاطب کرده است که در مورد همین مخلوقات فکر کنیم تا خدای خود را بشناسیم. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه و سلم.